بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشکر و سپاسگزاری میکنم از شما بینندگان عزیزی که این برنامه رو دنبال میکنید. در جلسه امروز ادامه مبحث گذشته رو صحبت میکنیم در رابطه با وحدت و یکپارچگی و اجتماع در زندگی مسلمانان که مورد تایید قرآن کریم و تأکید قرآن کریم و سنت مطهر نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست. در جلسه گذشته صحبت کردیم که انسان با وحدت، با یکپارچگی، با اجتماع، با در کنار یکدیگر قرار گرفتن میتواند به اهداف بزرگ دست پیدا بکند. اون ملت ها و اون امت هایی موفق شدند که با یکدیگر وحدت داشتند و همدلی داشتند و تونستند اهداف خودشون رو پیاده بکنند. آیه دیگری در قرآن کریم وجود دارد علاوه بر نکاتی که در جلسه گذشته خدمت شما بینندگان عزیز ذکر کردم که مسلمانان رو تشویق به وحدت و یکپارچگی می کند و می گوید مؤمنین باید در یک مسیر قرار بگیرند. اونجایی که الله متعال می فرماید و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى و یتبع غیر سبیل المؤمنین نوله ما تولی و نسله جهنم و ساءت مصیرا. در این آیه الله متعال می‌فرماید کسی که با رسول خدا مخالفت بکند بعد از این که هدایت برایش روشن و آشکار شده است و راهی به جز راه مؤمنان را در پیش بگیرد، نوله ما تولا، قرآن میگه ما این شخص رو به حال خودش رها میکنیم، و نسله جهنم، و این روز قیامت وارد جهنم میکنیم، و ساعت مسیرا، و جهنم محل بازگشت بسیار بدی است. در این آیه وحدت در دو چیز متولور شده. یکی پیروی از رسول اکرم که امروز اگرچه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در میان ما نیست، اما سنت های صحیح پیامبر، راه و روش صحیح نبی اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما نقل شده. پس اگر میخواهیم به وحدت برسیم باید از سنت های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پیروی بکنیم. نکته دومی که در این آیه بهش پرداخته شده اتباع سبیل مؤمنین، راه مؤمنان. و اینجا هم اون روایتی است که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که امت من بر گمراهی اجتماع نمی کنند. اینجا البته نخستین مصداق این مؤمنان چه کسانی هستند؟ صحابه پیامبر، یاران نبی اکرم صلی الله علیه و سلم، مهاجرین و انصار، اون پیشگامان نخستین اسلام که مورد اسلامشون و ایمانشون و رفتارشون مورد رضایت و خوشنودی پروردگار قرار گرفت. پس دو تا معیار برای اینکه اختلاف نشه: پیروی از سنت پیامبر و پیروی از راه مؤمنین. اما کسی که راه مؤمنین رو کنار بگذارد، سنت نبی اکرم صلی الله علیه و سلم رو کنار بگذارد، خدا چی میگه؟ میگه ما رو به حال خودش رها میکنیم، دیگه کاری با کارش نداریم، دیگه نمیتونه ادعای اسلام بکنه، دیگه نمیتونه ادعای ایمان بکنه، نمیتونه ادعای دین بکنه. وقتی سنت پیامبر اسلام رو رها کرده، وقتی راه مؤمنین رو هم ترک کرده، دیگه حق این نداره که ادعای اسلام و ایمان بکنه. و بعدش هم میگه، خداوند میگه که جایش روی روز قیامت در جهنم هست. حتی قرآن کریم به ما دستور میدهد که اگر کفار و اگر مشرکین هم خواهان صلح و آشتی بودن، شما صلح و آشتی بکنید. اسلام خواهان جنگ نیست، اسلام خواهان خونریزی نیست، اسلام خواهان اختلاف نیست، مگر اونجایی که کفار تعدی بکنن، تجاوز بکنن. این آیه رو ببینیم که چقدر زیبا در سوره انفال از آیات 61 تا 63 سوره مبارکه انفال الله متعال زیبا میفرماید و ان جنحوا للسلم فاجنح لها. اگر این مشرکین و کفار
آغوششون رو برای صلح باز کردن، از صلح استقبال کردن، توی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هم از صلح استقبال کن. و توکل علی الله. خب بعد شاید شما فکر بکنید ها در فکر توطئه باشن، در فکر خیانت باشن. میگه شما اگر اونها خواهان صلح و آشتی بودند، شما هم راه صلح و آشتی رو در پیش بگیرید. و توکل علی الله، بعدش دیگه بر الله متعال توکل بکنید که الله متعال انه هو السمیع العلیم، الله متعال شنوا و داناست و همه چیز رو میداند. بعدش خدا میفرماید و این یریدوا ان یخدعوک، اگر اونها خواسته باشند تو را فریب بدهند، فان حسبک الله، الله متعال تو را کفایت میکند. هو الذی ایدک بنصره و بالمؤمنین، الله متعال همون کسی است که با نصرت و یاری خودش و به وسیله مؤمنین توی پیامبر رو یاری کرد. و الف بین قلوبهم، اینجاست نکته‌ای که مد نظر ما هست. الله متعال میان دلهای مؤمنین دوستی و الفت برقرار کرد و دلهای مؤمنین رو به یکدیگر گره زد. این یکی از رمزهای موفقیت صحابه و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. از خدا بخواهیم در عین حالی که کاری نکنیم که بین مسلمانان شقاق و نفاق و اختلاف ایجاد بشود، بلکه از الله متعال بخواهیم که خدایا بین مسلمانان الفت و دوستی و وحدت ایجاد کن. خدا در اینجا به عنوان یک نعمت بر مؤمنین منت میگذارد، میگه و الف بین قلوبهم، و در میان دلهایشون الفت و دوستی برقرار کرد. لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبهم، اگر توی پیامبر همه اون چیزی که در روی زمین هست انفاق میکردی، نمیتونستی میان دلهای اینها الفت و دوستی برقرار بکنی. ما بودیم که این الفت رو برقرار کردیم. قدرت ایمان هست، قدرت اعتقاد هست. پیامبر صلی الله علیه وسلم، ما پیروان پیامبران مکلف هستیم که از اسباب وحدت، از اسباب اجتماع، از اسباب الفت و دوستی استفاده بکنیم. اما چه کسی است که اون الفت و دوستی رو ایجاد میکنه؟ الله متعال هست. نباید فکر بکنیم این توانایی های ما هستند در همه کارها. مؤمن اینگونه فکر میکند. اینجا هم خدا به پیامبر این دستور میده، میگه این نکته رو یادآوری میکنه، میگوید اگر تو همه اموال روی زمین رو هم خرج میکردی، نمیتونستی میان اینهایی که اون اوس و خزرج، اون اعرابی که جنگ‌های قبیله‌ای در میان اونها شعله‌ور بود، روزانه هم دیگر رو میکشتن، تو نمیتونستی بین اینها دوستی برقرار بکنی. اما این قدرت الهی بود که ولکن الله الف بینهم، این الله متعال بود که بین اونها الفت و دوستی ایجاد کرد. انه عزیز حکیم، الله متعال غالب و با حکمت هست. اینجاست که ما در دنیا و در اعمال از اسباب استفاده میکنیم و نتیجه رو به الله متعال میسپاریم و از الله متعال میخواهیم که این کار ما نتیجه بدهد. چه بسا بعضیا تلاش میکنن کارشون نتیجه نمیدهد، برای اینکه توفیق الهی شامل هاشون نیست، برای اینکه نصرت الهی به سراغ نمی آید، برای اینکه تقدیر الهی این هست که موفق نمی شود. این هست که مؤمن اعتقادش به الله متعال باید راسخ باشد. در آیه دیگر در رابطه با وحدت و یک پارچگی و اجتماع الله متعال می‌فرماید ان هذه امتکم امه واحده و انا ربکم فاعبدون. این امت شما یک امت هست، من پروردگار شما هستم. فاعبدون، پس مرا عبادت و پرستش بکنید. اشاره به وحدت هست. یک امت، یک ملت، سوار بر یک کشتی، دارای یک ناخدا، دارای یک پروردگار، دارای یک پیغمبر، پیرو یک قرآن، پیرو یک سنت پیامبر، دارای یک اصول اعتقادی یعنی توحید و نبوت و معاد. اینها باید روز به روز دلهایشون با یکدیگر نزدیک بشود و وحدتشون استحکام بیشتری پیدا بکند. در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. ای پیامبران،
از طیباتی که رزق و روزی های حلال و پاکی که الله متعال نصیب شما کرده بخورید و عمل صالح انجام دهید. انی بما تعملون علیم، من الله به اعمال شما آگاه هستم. بعدش الله متعال میفرماید که در آیه دیگر میفرماید که ولا تکونوا من المشرکین، شما از مشرکین نباشید. من الذین فرقوا دینهم و کانوا شیعا، از کسانی که در دین تفرقه ایجاد کردند و گروه شدند، از اونها نباشید. شما مسلمان هستید، تفرقه ایجاد کردن، گروه شدن کار مشرکین هست. در این آیه الله متعال میفرماید، میگه شما اینگونه نباشید و جزو کسانی نباشید بعد از اینکه تفرقه ایجاد کردند و گروه شدند. کل حزب بما لدیهم فرحون، هر حزب و گروهی به اون چیزی که دارد خوشحال است. شما جزو اینها نباشید. شما جزو کسانی باشید که راه وحدت و راه یک پارچگی رو در پیش میگیرند. تکرار میکنم و یادآوری مینمایم که تفرقه در امت ایجاد میشه وقتی از قرآن و سنت فاصله بگیرن، وقتی از هوا و هوسشون پیروی بکنند، وقتی در دین بدعت ایجاد بکنند، از اون چه که در قرآن اومده و اون چه که در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اومده از اونها فاصله بگیرند. و ما نباید این کار رو انجام بدیم، بلکه اجتماع، وحدت. این مفهوم این حدیث رو ببینید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید که هر قومی که در خانه جمع بشوند کنار یکدیگر، یتلون کتاب الله، قرآن کریم رو میان خودشون تلاوت بکنن، و یتدارسونه، قرآن رو به یکدیگر درس بدهند، رحمت‌های الهی بر اونها نازل میشوند، سکینه، آرامش بر اونها نازل میشود، رحمت‌های الهی شامل حال اونها میگردد، فرشتگان اونها رو احاطه میکنند. و ذکرهم الله فی من عنده، الله متعال اونها رو نزد خودش یاد میکند. نتیجه وحدت، نتیجه یک پارچگی، نتیجه در کنار یکدیگر بودن، قرآن رو با یکدیگر خوندن، احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو با یکدیگر خوندن و نتیجه وحدت این هست. و بعدش در پایان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن و من بطأ به عمله لم یسرع به نسبه، کسی که در عمل ضعیف باشد نسبش برایش کاری انجام نمیدهد. همینطور نبی مکرم اسلام در رابطه با الفت و دوستی و اجتماع و نزدیک بودن دلها با یکدیگر، در اون حدیث معروفی که ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت میکند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که در اون روزی که آفتاب داغ هست و انسانها غرق در عرقهایشون هستند در صحرای محشر، 7 گروه در زیر سایه عرش الهی قرار میگیرند و یکی از اون گروه ها فرمودند که رجلان تحابا فی الله و افترقا و تفرقا علیه، اون 2 شخصی هستند که به خاطر خدا به یکدیگر محبت کردند، با یکدیگر دوست شدند و به خاطر خدا از یکدیگر جدا شدند. این حدیث به ما این درس رو میدهد که ما باید نسبت به همه مسلمانان و نسبت به همه امت محبت و دوستی در دلهایمون جا داشته باشد. به خاطر خدا یکدیگر رو دوست داشته باشیم و اگر قرار باشه از یکی هم فاصله بگیریم به خاطر خدا باشد، نه به خاطر هوا و هوس، نه به خاطر خواهشات نفسانی، نه به خاطر مادیات، نه به خاطر امور دنیوی. نه، چون فلانی کار خلاف رو انجام میده و من ایشون رو امر به معروف و نهی از منکر کردم و ایشون اصرار داره بر اون کار خلافش، بر اون معصیت و گناهش و حاضر نیست که از اون کار خلاف و معصیت و گناهش دست برداره، دنشم ازش فاصله گرفتم. این دستور زیبای قرآن کریم هست.
اساس بر محبت هست، اساس بر الفت هست. اما برای تنبیه می شود از کسی فاصله گرفت. جالب هست که این وحدت و یک پارچگی در بخش‌های مختلف زندگی انسان تبلور پیدا میکنه. وحشی ابن حرب، وحشی میدونید که کسی بود که در ابتدا مسلمان نبود، در صفوف کفار بود. حمزه عموی پیامبر صلی الله علیه و سلم رو به شهادت رساند، اما بعداً اومد نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و مسلمان شد و مسلمان خیلی خوبی هم شد این وحشی ابن حرب و گذشته اش را جبران کرد. و شما میدونید که اسلام، فردی که مسلمان بشود، الاسلام یجب ما کان قبله، اسلام همه گناهان و شرکیات و کفریات و گذشته رو از بین میبرد و فرد گناهانش بخشیده میشوند. این وحشی ابن حرب میگه که مردم گفتند که ای رسول خدا، ما میخوریم و سیر نمیشیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند فلعلکم تأکلون متفرقین، شاید شما پراکنده غذا میخورید، تنها غذا میخورید، یکی یکی غذا میخورید. قالوا نعم، صحابه گفتند بلی یا رسول خدا. فرمود فاجتمعوا علی طعامکم واذکروا اسم الله علیه یبارک لکم فیه. فرمود سر یک سفره بشینید، دست جمعی غذا بخورید، اسم خدا رو بگیرید، خیر و برکت میاد و سیر میکنید. امروزه متاسفانه به اندازه‌ای فضاهای مجازی، تلفن‌های همراه، شبکه‌های اجتماعی مردم رو با یکدیگر سرگرم کردند که افراد یک خانواده در داخل یک خانه هم کمتر حاضر میشن سر یک سفره بنشینن و با یکدیگر غذا بخورند. واقعیت این هست که سر یک سفره نشستن، غذا خوردن، محبت‌ها رو افزایش میدهد، دلها رو به یکدیگر نزدیک میکند، شناختها رو بیشتر میکند. و چه خوب هست و چه زیبا هست بعضی از سلف امت هرگز تنها غذا نمیخوردند، بلکه اگر هم تنها بودند بیرون میشدن سر کوچه، سر خیابون، آدم فقیری، آدم مسافری، آدم مهمان رو میدیدن، صدا میزدن و در کنارش مینشستند و با یکدیگر غذا میخوردند. نکته ای که و محبت هایی که امروزه ما با اونها فاصله گرفتیم. دعا بکنید الله متعال به همه ما توفیق عنایت بکند تا اون اسباب و عواملی رو که باعث وحدت و یکدلی در میان امت می شود و مورد تأکید قرآن کریم و سنت مطهر نبی اکرم صلی الله علیه و سلم هستند اونها رو رعایت بکنیم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.